خب میایم درس اکسل امروز موضوعات لوجیکال هم میخونیم. از موضوعات لوجیکال اف و افند درس امروز. از فانکشن اف یک موضوع کار میگیرم بخاطر مشخص ساختن چی ریزالت. نوشته میکنم مساوی اف قوس باز لوجیکال تست. یک شرط شما برش میگید. شرط ما است که میگم اگر یک شخص نمرش بالاتر از 50 نمره گرفت کاما ولی if true اگر هم یک چیز شد یک نفر 50 گرفت یا از 50 زیاد گرفت چی شود؟ دبل کوت میم نوشته شود که پاس کامیاب است و کاما ولی فالس اگر نتونست برش چی نوشته شود؟ فیل. شما ببینید دیگه موضوعات میتونید نمره رو تغییر بدین. 50 کامیابی نمیشه 55 کامیابی میشه. هر نمره که کامیابی بودم روش نوشته و بجای پاس و فعل هم میتونید کامیاب ناکام و فورسی نوشته بکنید یا کدوم متن دیگه هم نوشته نوشته. قوس بسته انتر. حالا وقتی میره از این نقطه کشف بکنم همگی کامیاب ناکام برام واضح میشه. یک مثال اف به شکل شما میتونید کارش. من در شیت دوم دیگه یک فانکشن اینم من چی میکنم از فانکشن اف کار میگیرم نوشته میکنم آیتم افغانی و اینجا نوشته میکنم دلار. در افغانی میگم 40000 افغانی است و در دلار هم نوشته میکنم مثلا $500. میخوایم در دلار تو افغانی و افغانی تو دلار از فانکشن اف کار میگم مساوی اف قوس باز لوجیکال تست مثل پیشتر. شرط تان چی است؟ میگم شرط ما است که اگر در خانه آیتم نوشته شد که افغانی در دلار تو افغانی است اول دلار نوشته میگم اگر در چی نوشته شد دلار کاما ولی if true اگر در دلار نوشته چی شود؟ کشش ضرب 80 شد کاما و اگر دیجا دلار نوشته نبود باز میگم نوشته شود که not دلار دبل کوت باز بسته دبل کلیک نشان. اگر اینجا میخوایم که دلار نوشته نشه not دلار خالی گذاشته شود پس اینجا هیچ داخل دو دبل کوت نوشته کنیم خب وسط چه خالی بکنیم این بشه انتر. حالا کسی که دلار باشه تبدیلش میکنه افغانی کسی که نباشه خالی میکنه و در افغانی تو دلار میگم مساوی اف قوس باز اگر خانه آیتم نوشته شد چی؟ افغانی کاما چی شد؟ کشش تقسیم 80 شد کاما اگر نبود خالی گذاشت قوس بسته. حالا ببینید 40000 بر شما میگه چقدر افغانی میشه؟ 500 و دیگه موضوع ایجا که فرد مثال افغانی نشد مقدارش خالی. اگر خالی میخوایم خالی و اگر در داخل متن نشه میگیم متن برش نشد. این مثال دیگه از اف که میتونید برش کار و در اینجا یک موضوع دیگه هم نوشته میکنم اینم اف کار میگیرم اما چندینه نوشته میکنم مساوی اف قوس باز اگر در خانه آیتم نوشته شد چی؟ نوشته شد دیزل فرق نمیکنه میشه اول ما پترول کار هر کدومی که شما اول کار میکنید مشکل نداره کاما مقداری که بود ضرب چند شد نرخ فرض مثال پترول است 50 به ضرب 50 شد کاما ولی فالس اگر نبود پس فانکشن تکرار میکنم اف قوس باز اگر در خانه آیتم نوشته شد چی دیزل دی آی ای دیزل کاما چی شود میگم پرایسش ضرب 52 شد 52 و ولی فالس باز دوباره فانکشن تکرار اف قوس باز اگر خانه آیتم مساوی شد به چی؟ به گاز کاما کوانتیتیش ضرب فرض مثال 25 شد. زمانی قوس موضوع تمام شد قوس بسته میکنه تا رنگش انتر. حالا این هر کدومی که نوشته بکنید مستقیم ضرب نرخش میشه. اگر نوشته کنیم گاز ضرب 25 میشه و اگر پترول نوشته کنیم ضرب نرخش و اگر دیزل نوشته کنیم ضرب نرخش مستقیم هر کدوم برتون ببین اگر اینمی پترول باشه 40 لیتر چقدر میشه 2000 اگر فرض کنیم گاز باشه 1000 میشه و اگر فرض کنیم دیزل باشه 2080 هر کدوم فرق میکنه به خاطر مقدارشون رو نوشته بکنیم موضوعش. این موضوع اف که به شکل میتونید شما کار کنید و موضوع افند هم مثل اف است بخاطر دادن شرط که فرق چیست با شما چندین لوجیکال چندین شرط میگم مساوی اف قوس باز ان قوس باز وقتی قند قوس باز میکنم ببین چندین لوجیکال میکنم میگم اگر خانه مارک بزرگتر و مساوی باشه به 0 کاما خانه مارک کوچکتر و مساوی باشه به 49
حوض بسته. دو شرط داد. اگر سه شرط چهار شرط میدیم کاما بدین ادامه بده. کاما ولی اف ترو. اگر از 0 تا 49 کسی گرفت گرید نداره. پس چی است؟ ناکام است. کاما ولی فالس پس فانکشن رو تکرار میکنم. میگم اف قوس باز اند قوس باز. میگم اگر در خانه مارک بزرگتر و مساوی به چند شود؟ 50. کاما خانه مارک کوچکتر و مساوی باشه به فرض مثال 69. قوس بسته کاما دبل کوت گرید اینا باشه سی. اف قوس باز اند قوس باز اگر خانه مارک بزرگتر و مساوی باشه به 70. کاما خانه مارک کوچکتر و مساوی باشه به چند؟ 89. قوس بسته کاما دبل کوت گرید اینا باشه بی و اف قوس باز اند قوس باز اگر خانه مارک بزرگتر و مساوی باشه به 90. کاما خانه مارک کوچکتر و مساوی باشه به 100. قوس بسته کاما دبل کوت گرید اینا باشه دبل. قوس بسته میکنه بعد زود حال بین همه گیره گریدایشون ایشون وقتی نوشته میکن بر شما بود دوزه میشه. اگر 60 بگیره اگر 80 بگیره گریدش بگیره و اگر پایینتر از بگیره خود ناکام گرید نه پلاس نه فعلا صرف و صرف ای باز. اگر شما میخواین که دوام بدین میتونین اینا رو کم کم بگیرین. فرض مثال بگین که از 50 تا 59 سی باشه، از 59 تا 69 سی پلاس باشه، از 70 تا 79 بی باشه، از 79 تا 89 بی پلاس باشه. فرض مثال از 90 تا 95 ای باشه، از 95 تا 100 چی باشه؟ سی پلاس باشه. پس چندین هدف اگر میتونید باز میشه که شما فانکشن رو بیشتر تکرارش کنید. این موضوع بخش اف افند که به شکل شما اینو کار کنید. ان شاء الله روز بعد درس ادامه